خب دوستان عزیز و همراهان گرامی، توجه می‌فرمایید که اون پسره با از این چیزا داره میاد و چراغ سبزه، یه ماشین سفید رد شد، یه ماشین منتظره که رد شه. حالا اگه این چراغ سبز بشه که ما بتونیم خارور کنیم از این تقاطع. بله، همین ماشین رو به سرعت از کنار ما رد میشه، اصلا میگه توجهی هم ندارن که این خانم خوشگل اینجا وایساده سوارش کنیم برسونیم خونه. بله دوستان عزیز، توجه می‌فرمایید که آقای دهقان خانم نوا همچنان منتظره که اون لعنتی سبز بشه ولی نمیشه، همه واسه. بله میبینی که سبز شد و این آدم هم که میخواد بیاد انگار تو شکم ما ریلکس بشه. آقا ریلکس ریلکس ریلکس، ما عبور میکنیم. این خانمی داره رد میشه از اینجا، اصلا بهش توجه نمی کنیم، شما توجه نکنید، عبور میکنیم. سر و زیریه، به شدت سر و زیریه. بودم که صدای من خوب و درست و شفاف بشنوید. بله اینجا میریم، یه مرد است با کلی ریسایکل، کاش این ریسایکل هم بهش بدن. Do you want this? Do you want that? It's full. Okay, don't worry. Thank you. بله میریم. بله یه دونه ما بعدی که نارد شدیم، همه بوی بله بعد ارتقا نوشابه‌مو دادم به مرد، برد فول بود. دیروزم یه نوشابه اینجا گذاشتم، همینطوری ببینم امروز حتما بردن. بله داریم میریم. بسیار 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 هوا دلانگیزه. آقای دهقان عزیز، شما میری کار میکنی، فکر میکنی ما کار نمیکنیم، فکر میکنی ما خسته کوفته برنمیگردیم خونه. مرد والا یک خانوم، به خدا قسم من نمیدونم خانوم برای چه دقیقه کار. چراغ سبزه باشه، بالا بالندی شد، سر بالایی شد، ما اینجا عبور میکنیم انشاءالله که عبورمون درست شه. از اون چیزی رد شدم، مثلا بهت نشون بدم یه چیزی یادم رفت. anyway ما میریم از اینجا هم که کافه گریل دارن، همش مواد مخدر مصرف میکنن. اصلا یه مرد داره میاد، یه آقای بسیار گنده، لات محله، یوسف، جمشید، خورم آباد دارن میاد که نگاهی به ما میکند. نگاه خیلی خشمگینی میکنه، نگاه خشمگینی کرد به ما. مرد قاطیه، این مرد بسیار بسیار قاطیه. از برد شد، از برد ترسم یه لحظه خودم. اوکی anyway اینجا کلابه. خیلی احساس میکنم ساندویچاش خیلی بوی اگ زیاد میده، برام هیچ وقت نخریدم. یه ماشین رد شد، نداره دو ماشین، من میشه بیبندم تو رو ببینم چی گرفتم. باید رد میشه.